فلسطین کودتایی به صاحب 3 ساله مسلمان بمب باران شدند، اما من خاموشم. من از همه شما فریاد میکنم، با تمام آواز ندا میکنم، گوید مرگ به دشمنان اسلام، ای ملعون، مرگ به یاران جمچه ها شد، مرگ به کسانی که از سیاستی این دشمنای بشریت طرفداری میکنن. ای بچه آدم، ای انسان، ای ایشان داملاها، ای به پیشواهای دین، شما تصور کنه، شما اندیشه کنه با کدام جسد فردا در پیشگاه خدا رو فرو میشه، با کدام زبان به سوالهای خدا جواب میده، با چی جواب میده؟ امروز برای اون سوالها جواب تیار کنه، امروز برای اون سوالها رو جوابش آمادگی بینید. عزیزان من، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند بدا الاسلام غریبا و سیعود کما بدا فتوبى للغرباء. امروز ما غریبیم، امروز ما امت اسلام پشتبان نداریم غیر خدا. و گفتی 3 شب پیشتر رسانه های اخباری جهان یهودیت ملعون باز کریکاتوره های نوی را برای تمسخر پیغمبر شما کشیدن و اکران های تلویزیون پیشنهاد کردن. دیدید کسانی که دم از دموکراسی میزنند، کسانی که دم از برابری دین ها میزنند، کسانی که دم از صلح میزنند، امروز به قیمت ترین ناموس ما چقدر هجوم دارند، چقدر ناموس ما رو پایمال دارند. دیدید؟ ما خاموش هستیم. فردا پیغمبر چی میگوید؟ من به شورای علما خطاب میکنم، من جای ترس ندارم، من به حکومتداران خطاب میکنم. امروز ما خاموش، امروز نسیدهای ما یک اعتراض ندارند، امروز شورای علمای ما اعتراض ندارند. فردا عبدالعزیز بارین پیش پیغمبر میریم، چی جواب میتیم؟ پروردگار به حرمت اینها اسلام عزیزه در روی جهان غالب گردد.